با سلام، وقت بخیر. میخوایم بدون استفاده از ماشین حساب مجموعه رکورد ها رو با همدیگه جمع یا تفریق کنیم، از همدیگه کسب کنیم. برای این منظور ما میخوایم ببینیم که این سند شماره 26315 خالص پرداختی به چه شکل بوده، یعنی اون خالص پرداختی ایشون رو در بیاریم. این الان رقمی که اینجاست رقم کل هزینه‌ایه که یک پرسنل برای ما داره. برای این منظور باید انتخاب کنیم. با کلیک کردن روی آیتم ها یکی از آیتم ها رو انتخاب میکنیم. اولین رکورد این سند رو انتخاب میکنیم، کلید اسپیس رو میزنیم. دومین رکورد کلید اسپیس رو میزنیم. سومین رکورد کلید اسپیس رو میزنیم. چهارمین رکورد کلید اسپیس رو میزنیم و در آخر پنجمین رکورد کلید اسپیس رو میزنیم. اگر در حال حاضر ما مجموعه رکورد ها رو بزنیم، دقت کنید ما گفتیم 5 رکورد، اینجا چی رو داره به ما نشون میده؟ 4 رکورد. چرا؟ چون گزینه آخر هنوز براش مشخص نیست که ما انتخابش کردیم یا نه. اسپیس زدیم ولی باید از روش رد بشیم، حالا به سمت بالا یا پایین مجموعه رکورد ها رو میزنیم. اینجا تعداد میزنه 5 رکورد. این تعداد رکورد های انتخاب شده اینجا به شما کمک میکنه که اشتباه نکنید توی شمارش. الان گردش بدهکاری و بستانکاری رو اینجا هم کسر کرده. این خالص حقوق دریافتی این شخص میشه. امیدوارم استفاده برده باشید و نکته‌ای که الان مد نظر بود اون رکورد آخر بود که حتما باید از روش رد بشید، نمونید تا آخر. حالا یا برگشت به بالا یا برگشت به پایین باشه. موفق.